دیشب فقط یه لنگ پا اصرار داشتی که به حمزه زنگ بزن، به حمزه زنگ بزن، به حمزه زنگ بزن. خب چرا اصرار نمی کردم؟ اونم بدون اجازه من دختره رو. شهناز، من باور کن قسم میخورم کم کم دارم به این فکر میکنم که تو رو پیش یک روانپزشک ببرم برای اینکه ذهنتو درمان کنه. بگو کی ببرم؟ بگو. خودش دیوونه است، منم دیوونه کرده. همه ی خانواده دارن بهت لعنت میفرستن، حتی اون پسر مورد علاقت که دوستش داشتی ازت رو برمیگردون.